به نام خدای شفیع و صبور، خداوند دانش، خداوند نور. مریم هستم، گوینده کتاب صوتی. قبل از هر چیزی میخوام کمی خودم رو برای شما معرفی کنم. من فارغ التحصیل از 2 دانشگاه در ایران در رشته‌های ریاضی و مامایی هستم که حدود 5 ساله به کشور ترکیه مهاجرت کردم و در حال حاضر دانشجوی ارشد مامایی در دانشگاه آنکارا. الانم اینجام تا با خوندن کتاب‌های مختلف در کنار شما باشم. امیدوارم لذت و بهره کافی رو از شنیدن این کتاب‌ها ببرید. رازهای روانشناسی تاریک. این کتاب یک راهنمای مبتدی برای یادگیری مطالبی همچون دستکاری عاطفی پنهان، برنامه نویسی عصبی زبانی، کنترل ذهن، فریب و شستشوی مغزی است. در این کتاب هنر خواندن ذهن افراد و تاثیرگذاری بر رفتارهای انسانی به شما آموزش داده خواهد شد. اثر ویلیام کوپر. مقدمه مترجم. روانشناسی تاریک یکی از ابعاد علم روانشناسی است که برای عموم افراد کمتر شناخته شده است، در حالی که آشنایی با آن امری حیاتی در زندگی امروزه به نظر می آید. البته ورود و شناخت به این حوزه بدون خواندن و کسب اطلاعات در مورد مفاهیم آن دستیافتنی نیست. این کتاب اولین ترجمه این اثر به زبان فارسی است و این مفهوم نوین تا به حال در دسترس خوانندگان فارسی زبان قرار نگرفته است. از افتخارات این کتاب حضور در لیست پرفروشترین کتاب‌های آمازون در این حوزه خاص است. کتاب حاضر را می‌توان اولین دریچه آشنایی مخاطب ایرانی با مفاهیم روانشناسی تاریک در نظر گرفت. طی مطالعه این کتاب در خواهید یافت که چگونه ممکن است سایر افراد از شما سوء استفاده کنند و چطور می توانید خود را از این مسئله ایمن نگه دارید. روانشناسی تاریک به مفاهیم مربوط به کنترل و دستکاری ذهن انسان پرداخته و با کاوش در طبیعت انسان این امکان را فراهم می کند که افراد اعمالی ارادی برای دفاع یا آسیب رساندن به هم نوعان خود بروز دهند. این کتاب بیانگر زاویه‌ای تاریک از علمی است که به شدت در زندگی انسانها تأثیرگذار بوده و عدم توجه به آن می تواند زندگی عاملان و سوژه های آن را دچار تغییرات ناخواسته کند. به زبان ساده تر، با شناخت این علم می توان افراد را مجاب، ترغیب یا وادار به کاری کرد که غیر ارادی به آن واداشته شده اند. خواننده با مطالعه این کتاب با مهارت‌هایی همچون دستکاری عاطفی پنهان، کنترل ذهن، روش‌های شستشوی ذهنی و تأثیرگذاری بر رفتار دیگران آشنا می‌شود. امید است که با مطالعه این کتاب زین پس قادر به حفاظت از روان و ذهن خود و عزیزانتان باشید. ساره سادات علوی. پیشگفتار. روانشناسی به چه معناست؟ محوریت روانشناسی بر روی ذهن انسان متمرکز است. روانشناسی به عنوان علم روح تعریف شده است، اما نمیتوان آن را صرفاً در دسته علوم قرار داد، چرا که در برگیرنده مجموعه‌ای از ارکان عملی است که امکان دارد هر یک آگاهانه یا ناخودآگاه باشند. به علاوه روانشناسی، الگوهای رفتاری افراد را نیز در بر می‌گیرد. برخی ذهن انسان را بسیار پیچیده و شگفت‌انگیز می‌دانند. از این رو در این زمینه به عنوان روانشناس، محقق و فیلسوف آموزش می‌بینند
تا به درکی عمیق‌تر پیرامون مسائل مربوط به ذهن انسان دست یابند. معمولاً روانشناسان متخصصانی هستند در مورد نحوه رسیدگی به مسائل و روش رویارویی با مشکلات مشاوره می‌دهند. اما حیطه روانشناسی نیز به شاخه‌های متعددی تقسیم می‌شود. مشاوران همیشه به مشکلات ما گوش می‌دهند، به ما کمک می‌کنند تا بر مشکلاتی همچون افسردگی و اضطراب غلبه کنیم. بعد تاریک وجود ما به واسطه حمایت‌های آنها سرکوب می‌شود و در نتیجه ما می‌توانیم زندگی بهتری در پیش بگیریم. روانشناسی عصب شناختی یکی دیگر از زمینه‌های روانشناسی است که به بررسی چگونگی واکنش‌های مغز به اعمال و احساسات می‌پردازد و تمرکز آن بر روی شناخت ذهن انسان است. روانشناسی عصب شناختی به سوالاتی همچون چگونگی جمع‌آوری اطلاعات در مغز انسان، نحوه پردازش این اطلاعات و چگونگی ثبت اطلاعات نهایی در مغز پاسخ می‌دهد. روانشناسی تاریک به کنترل و دستکاری ذهن انسان می‌پردازد. یادگیری هنر دستکاری عاطفی و تأثیرگذاری بر افراد قانع کردنشان برای انجام کاری اغلب در سنین کودکی اتفاق می‌افتد. یادگیری هنر دستکاری عاطفی و تأثیرگذاری بر افراد و قانع کردنشان برای انجام کاری اغلب در سنین کودکی اتفاق می‌افتد. مثل وقتی کودک گریه می‌کند تا نظر والدینش را به سمت خود جلب کند. این عمل هر بار که کودک چیزی بخواهد تکرار می‌شود. گاهی اوقات والدین چنین رفتاری را عادی و بی‌ضرر می‌دانند، چرا که به هر حال هیچ پدر و مادری دوست ندارد فرزند خود را در حال گریه کردن ببیند. اما والدینی که این رفتار فرزندشان را تصحیح نمی کنند، در واقع ادامه داشتن این سبک از دستکاری عاطفی را در زندگی آینده فرزندشان تضمین خواهند کرد. این همان چیزی است که روانشناسی تاریک بدان می‌پردازد. ورود به ذهن چنین اشخاصی و درک الگوهای رفتاری آنها. همه افراد این توانایی را دارند که کارهای خوبی در دنیا انجام دهند، اما به همان میزان نیز قادر به آسیب رسانی و ارتکاب اعمال شرورانه هستند. اگر عواطفی همچون غم، افسردگی و اضطراب در وجود ما کنترل نشود، ممکن است منجر به آسیب رسیدن به اطرافیانمان شوند. این تکانه‌های تاریک و احساسات تیره از غرایز اولیه انسان نشأت گرفته و همچون پاسخ جنگ یا گریز برای بقای انسان ضروری‌اند. گاهی تنها یک عبارت می‌تواند واکنش انسان به این احساسات تاریک را توصیف کند و آن شرارت محض است. به بیان ساده‌تر، روانشناسی تاریک به کاوش در طبیعت انسان می‌پردازد و به این واسطه به ما این امکان را می‌دهد تا اعمال عمدی و ارادی برای آسیب رساندن به هم نوعان خود انجام دهیم. در این کتاب وقتی از واژه قربانی استفاده می‌کنیم، لزوماً به معنای آسیب دیدگی فیزیکی و جسمانی یک فرد به واسطه دیگران نیست، هرچند که یک شاخه دیگر از روانشناسی تاریک وجود دارد که به بررسی این امر به خصوص اختصاص داده شده است. برای درک بهتر آنچه روانشناسی تاریک در بر می‌گیرد، در فصل‌های بعد نگاهی مختصر به این زمینه‌ها خواهیم داشت.
ممکن است در فیلم ها یا کتاب ها کلمات یا جملاتی مربوط به تاریکی درون به چشمانتان خورده باشد. کتاب مقدس مسیحیان نیز در مورد ذات گناهکار و شرور انسان سخن گفته است. همه ما در طول زندگیمان با اشخاصی روبرو شده ایم که به نظرمان بیش از حد آرام و غیر اجتماعی بودند، تنها به این دلیل که قادر به درک اعمال آن افراد نبوده ایم و هضم رفتار آن شخص در برابر سایر افراد برایمان دشوار بوده است. گاهی اوقات ممکن است که آن فرد خود ما باشیم. این مسئله برخلاف آنچه اکنون ممکن است برایمان به نظر برسد، خبر خیلی شوکه کننده‌ای هم نیست. پیش آمدن چنین مواردی به شرایط خارجی زندگی افراد مرتبط است. اگر شرایط کنترل شود، تعداد این افراد نیز کاهش می‌یابد. اگر روی دکمه اشتباهی کلیک کنید، ممکن است منجر به پیدایش ذات شرور افراد شود، چرا که در برخی شرایط خاص تمایل ذاتی به شرارت در همه انسان‌ها وجود دارد. با این حال برخی دیگر از افراد نیز وجود دارند که کنترل کامل این عواطف را در دست دارند. آنها این احساسات را تغذیه کرده و پرورش می‌دهند و گاهی که پای سود خودشان به میان بیاید، آگاهانه از آنها استفاده می‌کنند، حتی اگر به ضرر سایر افراد باشد. این گونه احساسات گاهی از سنین کم شکوفا می‌شوند. برای مثال، یک کودک می‌داند که هرگاه به شیوهی خاص گریه کند، پدر و مادرش سریعتر به خواسته هایش عمل می کنند. اگر والدین این عملکرد نادرست کودک را به سرعت شناسایی و تصحیح نکنند، این کودک با این باور رشد خواهد یافت که می تواند از تمام افراد برای انجام خواسته هایش سوء استفاده کند. در این حالت دیگر گریه برای کودک وسیله ابراز ناراحتی نبوده و ابزاری برای تهدید و تمهیل خواسته هایش بر روی دیگران خواهد بود. بعدها نیز اگر از اشکهایش استفاده نکند، احساسات را دستمایه تهدید قربانیانش خواهد کرد. به این ترتیب آنچه در ابتدای رفتاری معصومانه و کودکانه بود، به ابزاری تاریک برای کنترل دیگران بدل خواهد شد.